سلام و درود خدمت همه عزیزانی که توی کانال من بودن یا حالا عزیزانی که بعداً اضافه میشن به کانال ما. من توی کانال یوتیوبی که حالا درست کرده بودم سعی کردم یه سری محتوای انگیزشی و در واقع یه سری کارهای انگیزشی مثل حالا رفتن توی طبیعت، آشپزی توی طبیعت، یا در واقع استفاده از یه سری جملات انگیزشی داشته باشم و خیلی خوشحال بودم بابت تمام اون عزیزانی که کانال من رو سابسکرایب کرده بودن. خب همطور که حالا عزیزانی که دنبال میکنن این کانال رو در جریان هستن، ما تقریبا از دیماه دیگه فعالیتی نداشتیم و خب یه تایمی که کلا نت قطع بود، یه تایمی هم که واقعا حال هممون خوب نبود. حداقل میتونم بگم حال خیلی خوب نبود و الان هم هنوز این حال خوب نشده، حداقل برای من. ولی نمیدونم، شاید خود این کانال رو یوتیوب یه دلخوشی باشه. تصمیم گرفتم دوباره کانال رو شروع بکنم فعالیت هاشو. نمیدونم به چه شکلی، چون خیلی چیزا تغییر کرده. شاید هیچ کدوم از ماها آدمای 5-6 ماه پیش نباشیم. خیلی دوست دارم توی این کانال فعالیتی رو بذارم که حداقل بتونم یکم به حال خوب بقیه کمک کنم. نمیدونم، واقعا الان ایده‌ای ندارم که محتوا چی هست. شاید هم قابل ایراد باشه، ولی میدونم که تو این شرایط همه میتونیم همدیگر رو درک بکنیم. شاید یک سری محتواهای کتابخوانی بذارم، چون کتابای زیادی دارم، کتابای روانشناسی زیادی دارم. خب من حالا عزیزانی که من میشناسن دانشجوی روانشناسی بودم و خب شاید از محتواهای کتابای روانشناسی استفاده کنم. شاید همون طبیعتگردی و به اشتراک گذاشتن یک در واقع حال خوب، شاید معرفی جاهای جدید، شاید پرسش و پاسخ در ارتباط با مسائل مربوط به حالا روانشناسی. ولی چیزی که میدونم اینه که میخوام به عنوان یک نفر، به عنوان یک فرد کمک کنم که اول از همه حال خودم یکم بهتر بشه، نه اینکه بتونیم به زندگی عادی، روتین و نرمال برگردیم. این خیلی ترومای سنگینی بود و شاید سالیان سال طول بکشه، ولی شاید بتونیم یکم به هم کمک کنیم این مسیر رو با هم دیگه بریم جلو و یکم از سختیش کم بکنیم. شاید از غمش کم نشه، ولی شاید بتونیم از سختیش کم بکنیم. در هر صورت خیلی خوشحالم. من میخواستم این ویدیو رو خیلی رسمی بگیرم واقعیتش، چون میخواستم کانال رو بعد از 5-6 ماه شروع بکنم، ولی الان یهویی اومدم پیاده روی و به خودم گفتم که چرا آدم این صمیمیت رو و این یهویی بودن رو به اشتراک نذاره. و اینکه خوشحال میشم کانال رو دنبال کنین، خوشحال میشم کامنت بذارین، از حالتون بگین. منم میگم مسلما اون بحث کتابخوانی رو احتمالا شروع میکنم. دوست دارم که حالا دوستانی که علاقه‌مند هستن حتما شرکت کنن. سعی میکنم در هر ماه حداقل یک کتاب رو تموم کنیم، راجبش صحبت کنیم، ببینیم برداشت هر کدوممون راجبش چی هست و اینکه بریم جلو، بریم ببینیم زندگی چه سورپرایز هایی برامون داره. منتظر ویدیوهای بعدی باشین. اگر این کانال رو دنبال میکنین، دوستتون دارم. مرسی.